سنم سنم تولدت مبارک. اینم خدمت شما. کیکم توش هست. یاسر چی شد که این وقت روز تصمیم گرفتی برگردی؟ مگه چه ایرادی داره که این ساعت بیام؟ نه منظورم این نبود. معلومه که میتونی، چرا نتونی؟ چی شده؟ چرا پریشونی؟ نگران نیستم. مگه چی شده؟ تولدتو تبریک گفتم ولی تو اصلا جوابمو ندادی. شرمنده‌ام واقعا. خیلی ببخشید و ازت ممنونم. برات کیک بستنی گرفتم. بهتره بذاریش یخچال وگرنه آب میشه. میتونیم شب بخوریمش. اینا رو کی داده؟ راستش اینا رو فضیلت برام آورده. فکر کردم کار سعیده. سعید آخه چرا اون باید اینها رو برام بیاره؟ فضیلت همشون رو آورده. یعنی میگی سعید اینجا نیومده؟ نه فضیلت اومد اینا رو گذاشت اینجا و یه دقیقه قبل از اینکه برسی هم رفت خونه‌شون. سلام. مامان کجاست؟ مامان یه سر رفته خرید، زودی برمیگرده. تو که گفتی رفته همون؟ آره راستش وقتی زنگ زدی تو همون بود، یکم پیش رفت خرید. نگران نباش، گفت زود برمیگرده خونه. چند تا خرید کوچیک داشت. بله. مامان کجایی؟ اومدم بیرون واسه یه کاری. کی رفتی؟ حدود 1 ساعت پیش. الان دارم برمیگردم خونه. باشه خداحافظ. خودم دیدم که سعید از در خونه اومد بیرون، اما سنم میگه اون اینجا نبوده. درباره مامانم دروغ گفت که تازه رفته بیرون. مامان گفت 1 ساعت پیش رفته. چرا سنم داره بهم دروغ میگه؟ نکنه سعید اومده بوده اینجا که سنمو ببینه؟ این یعنی سنم و سعید از هم خوششون میاد؟ یعنی چه سر و سری بین این دو نفره؟ سلام علیکم برادر یاسر، حال شما چطوره؟ خوبم فضیلت، تو چطوری؟ منم خوبم. بگو ببینم سنم چطوره؟ سنم؟ مگه خودت الان پیش سنم نبودی؟ نه الان پیشش نیستم، دارم فکر میکنم یه سر بیام ببینمش اما اصلا وقت نمیکنم.